ولیک عدد ما فی علمک صلاة دائمة بدوام ملکک و سلطانک. اللهم سلم علی ولیک علی بن موسی الرضا عدد ما فی علمک سلاما دائما بدوام ملکک و سلطانک و جبروتک. ایران امام رضاست. مشهد قله شکوه معنوی این کشوره. ایران امام رضاست. مایلم با خدا از زبان همه شما سخن بگویم. آرزوهای همه این دلهای گرم را بر زبان بیاورم و همه با هم در کنار مرقد پاک علی ابن موسی الرضا علیه آلاف التحیة و السلام اونها را از خدا بخواهیم. پروردگارا، اساسی ترین آرزوی ما این است که حکومت قرآن و حکومت اسلام در این کشور روز به روز پا برجاتر و مستحکمتر شود و اونگاه از این پایگاه شعاع نور قرآن به سراسر جهان پرتو افکند.